با سلام، ممنونم که این ویدیوی منم دارین میبینین. امروز میخواستم براتون یه ماژول آمپلیفایر پرقدرت با مدل HW408 رو براتون تست بگیرم و یه ماژول بلوتوث خیلی خوب. البته من از این پک قبلا استفاده کردم، یه اسپیکر بلوتوثی پرقدرت باش درست کردم که واقعا ازش راضی بودم از این ماژول آمپلیفایر، به شرط اینکه شما ولتاژ خوب و با جریان مناسب بهش برسونید. این ماژول دارای ورودی و خروجی های برق و صداست که تو این قسمت اگه معلوم باشه، اگه بتونم بهتون نمایش بدم، این سوکت مربوط میشه به ورودی برقش که یه قسمت نوشته شده VCC اگه معلوم باشه، یه قسمت هم GND که VCC مربوط به برق مثبت، GND هم ورودی برق منفیشه. تو این قسمت ما ورودی صدای استریومون رو داریم که همراه این پکی که من سفارش دادم این کابل هم داخل بسته بندیش بود، یه کابل ورودی صدای استریو که وصل میشه به این تیکه سوکتش که شما میتونید ورودی صدا رو بهش وصل کنید. تو این قسمت هم اگه معلوم باشه ما 2 تا خروجی صدا داریم که با علامت مثبت و منفی مشخص شده. من حالا اینو بذاریم کنار، البته من براتون تست میکنم، روشن میکنم، براتون تست میکنم با یه دونه اسپیکر تقریبا قدرتمند. در مورد این ماژول بلوتوث هم این هم ورودی و خروجی داره. البته اگه اینجا مشخص باشه 2 تا جا برای لحیمکاری مثبت و منفی داره و البته ورودی برق با میکرو USB هم تو این مدل موجوده که شما میتونید با شارژر موبایل هم اینو راه اندازی کنید. برق ورودی این از 3 ولت تا 5 ولت اینو خوب راه اندازی میکنه، یعنی مناسبه براش. و تو این قسمت هم ورودی صدا رو میتونید با کابل AUX تو این قسمتش وارد کنین صداشو و به شکل لحیمکاری هم میتونین تو این قسمت که نوشته شده L, GND و R که مخفف کلمات لفت و منفی و رایت هستش. اینم من الان میخوام تو این ویدیو این ماژول بلوتوثی رو به این ماژول آمپلیفایر وصل کنم و در نهایت یه صدا با این مدل اسپیکر براتون بگیرم و شما صداشو بشنوین، یعنی قدرتشو بتونین ببینین. همراه باشین. فقط خواهش میکنم ازتون اگه ویدیو براتون جذابه کانال منو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین که اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم که به کارتون اومد یوتیوب شما رو باخبر کنه. همراه من باشین. اینی که دارم الان متصل میکنم به سیم ورودی برقمونه که دارم منفی رو بهش وصل میکنم. این ماژول ورودی برق دیسیش میتونه از ولتاژ 12 ولت، البته ولتاژی که براش مناسبه، الان من برق 12 رو بهش وصل کردم و میبینی که ماژول ما روشن شد. میتونه ولتاژ ورودیش از ولتاژ 12 ولت شروع بشه تا ولتاژ 24 ولت. بچه من هر جا لازم شد بهتون توضیح میدم. من فعلا برقش رو وصل کردم که شما بتونین روشن شدن اینو ببینین. ما یه دونه فقط برای ورودی صداش این کابل رو نیاز داریم که این کابل رو باید به این وصل بکنم تا بتونیم با بلوتوث باش کانکت بشیم. من این طرف سیمو سوکت رو میبرم تو این دست سوکت. این سیمی که
مشکیه و یک مقدار کلوفتره مربوط به همون GND میشه که شما باید توی ورودی صدا به قسمت GND ورودی صدا وصلش کنید. با من همراه باشین، من اینو وصل میکنم براتون. من برای که بتونم اینو اتصال بدم اینجا، اول باید پایه های ورودی صداش رو یک مقدار قلمدود کنم. و برای اینکه اتصال من راحت برقرار بشه، من سر سیمایی که بر مربوط به صداستم که لخت کرده بودمش، اینم یک مقدار قلمدود میکنم که موقع اتصال راحت بتونم اتصال رو برقرار کنم. ببخشید ویدیو دوربین تلفن خورد. خب بچه، این ورودی صدا رو بس کردم بهش، فقط مونده یه برق 3 تا 5 ولتی من بخوام بهش بدم که الان اینم بس میکنم. باز هم خود ماژول و اون قسمتی که باید لحیم کاری کنیم و من قلمدود میکنم. و سیمی که باید وصل کنیم برای 5 ولت این ماژول. بچه‌ها، من برای راه اندازی این موقتا دارم از پاور کامپیوتر استفاده میکنم، چون هم خروجی 12 ولت داره، هم خروجی 5 ولت، هم خروجی 3 و 3 ولتی.
من مثبت 5 ولت اینم وصل کردم و ماژور بلوتوث ما هم فعال شد. من یه خورده اینجا رو تمیز کنم. تو تصویر الان ماژور ما فعاله و من باید این قسمتش رو به ورودی AUX وصل کنم که اینم وصل شد. وقتی که این ماژور بلوتوث در حال چشمک زدنه، برای کانکت شدن به گوشی دنبال بلوتوث میگرده. خب معذرت میخوام، من یه گوشی آوردم تا بتونم با بلوتوث بهش کانکت بشم. خب میبینین که چشمک زدن این ثابت شد و کانکت شد به گوشی من و من آهنگ میذارم. به محض اینکه آهنگ گذاشتم دوباره شروع کرد به چشمک زدن. خب الان من تنها کاری که باید بکنم خروجی صدای این ماژور خوبمون رو به بلندگو وصل کنم و براتون تست بگیرم. با من همراه باشید. خب من سیم خروجی اسپیکرم الان به این وصل میکنم. اینجا هم مشخصه مثبت و منفی این که با علامت معلوم کردم. اینجا رو وصل کردیم. من فقط میخوام همه اینا تو دیدتون باشه. بلندگو رو میارم. خب الان دستگاه ما کانکته. فقط به خاطر اینکه روی پوز قرار داره موزیک پخش نمیشه. من با این بلندگو اینو تست کردم ولی این بلندگو فکر کنم یه مقدار خشخش داره. به خاطر همین من اینو با یه بلندگوی دیگه عوض میکنم تا شما بتونید کیفیت صداش هم ببینید. خب من بلندگو رو عوض کردم چون اون بلندگوی مقدار خشخش داشت. من نمیدونستم. براتون با یه بلندگوی قوی‌تر رو تعویضش کردم تا روی این بلندگو با هم دیگه اینو تستش کنیم. من ورودی‌های سیم اینو وصل میکنم، سیم این بلندگو رو. بعد براتون موزیک رو پلی میکنم. خب الان این بلندگو وصله. این سیم بلندگو که اینجا میبینین تو تصویر وصل شده به این سیم وصل شده به خروجی یکی از خروجی های این آمپلیفایر. این هم ماژور. من برق اینم دارم از یه پاور کامپیوتر تامین میکنم. حالا موزیک رو پلی میکنم براتون. من براتون تست کردم. تنها عیبی که اینجا بود به خاطر اون یک مقدار نویز کمی هم که توی ویدیو میشنیدین، به خاطر اینه که ورودی این آمپلیفایر آمپر مناسبی که براش میشه در نظر گرفت بین 5 تا نهایتا مثلا 8 آمپر خوبه براش.
بیشتر نه اینکه بهش آسیب، فکر نکنم بهش آسیب بزنه، ولی خب ایجاد نویز میکنه براش. مقدار نویز کمی که اینجا بود به خاطر اون آمپر بالایی بودش که تقریبا داشت 20 آمپر به این میرسید تقریبا. خب من براتون اینو تست کردم، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من همونطور که بهتون گفتم قبلا از این آمپلیفایر استفاده کرده بودم، بعد اون اسپیکری هم که ساختم تونستم یه باتری براش داخل در نظر بگیرم، یه باتری 12 ولت 7 آمپری و ماژول بلوتوث هم با یه دونه رگولاتور 7805 یه 5 ولت بهش دادم و اونو فعال کردم که بتونه بلوتوث شارژی بشه اون مدل از اسپیکر. اگه از این ویدیو خوشتون اومده بود لطفاً بهم تو کامنت ها اعلام کنین. اگه سوالی بود حتما برام کامنت بذارین، سعی میکنم جواب بدم تا جایی که اطلاع داشته باشم. ممنون که ویدیومو دیدین. تشکر.